فلسفه منظور جهانبینی خاصی، طرز تفکر جهانبینی خاصی که بله مأمون عباسی و قبل از او خالد ابن یزید ابن معاویه، خالد فرزند یزید فرزند معاویه، اینها این را از زبان یونانی و زبان عربی ترجمه کردند، در شام و در عراق و بین مسلمین منتشر کردند و اصلش از اونجا آمد. منظور از فلسفه آن هست. و الا اگر منظور از فلسفه اون چیزی که عوام الناس فکر میکنند که فلسفه یعنی تعقل، آدم ژرفندیش باشه، این کار خیلی خوبی. فلسفه به معنای عقل نیست. فلسفه وقتی در بین حوزه گفته میشود فلسفه یعنی اون طرز تفکر خاص، جهانبینی خاص که خالد ابن یزید ابن معاویه و بعد از او مأمون عباسی عبدالله ابن هارون، بله مأمون عباسی وارد اسلام کرد به خاطر مقابله با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام.